داری چی کار میکنی؟ مگه قسم نخوردی که من خوشبختم میکنی؟ اینجوری میخواستی خوشبختم کنی؟ محسن جان، چرا حرف نمیزنی؟ چرا چشاتو بستی؟ قهر کردی؟ آره غلط کردم. ببین به خدا غلط کردم، چون که تا صدای منو میشنیدی تو هر شرایطی که بودی با جانم و گلم جوابمو میدادی. چه شدی هو؟ غلط کردم، به خدا دیگه تنهات نمیذارم. منو با این عذاب وجدان تنها نذار. ببین دارم گریه میکنم و عشقام داره میریزه. محسن نمیخوای عشقامو پاک کنی؟ نمیخوای پاشی نگام کنی؟ نمیخوای پاشی صدام کنی؟ پاشو محسن، پاشو با من حرف بزن. پاشو، چرا چشاتو بستی؟ چرا نگام نمی کنی؟ چرا منو با این عذاب وجدان تنها نذار؟ تو رو خدا پاشو محسن، پاشو. تو صدا زدی منو، دلم میخواد جون بگیرم. لعنتی گریه نکن، بذار تا راحت بمیرم. گفته بودم که خونه توی رگای من تویی، حالا این رگا برید دست میتونی راحت بری. از همه خوردم ولی بی وفا از تو چرا؟ قراره برم ولی نمیدونم میرم کجا. اسممو صدا نزن که قلب من شوکه نشه. زندگیم تموم شده، باز نمیخوام شروع بشه. آرزوم بودی ولی آرزوی تو نشدم. بی خیالم شدی و بی خیال تو نشدم. دل من میگیره خب بالا سرم گریه نکن. صدامو نمیشنوی پس بی خودی صدام نکن. قسمتی که قسمتم شد قسمت کسی نشه. سخت عاشق بشی و عشق تو عاشقت نشه. نمیگم مرگ خوبه اما زندگی خیلی بده. چشاتو ببند نبینی لحظه مرگ منه. گریه نکن، گریه نکن، گریه نکن. اسم منو بیشتر از این بالا سرم صدا نکن. رفتنمو بیشتر از این برای من سختش نکن. دیر اومدی دیر دیگه، گریه نکن، گریه نکن. نمیخوای عشقمو پاک کنی؟ نمیخوای؟ پاشو دیگه، تو رو خدا پاشو. من بدون تو نمیتونم. پاشو نگام کن، چرا چشاتو بستی آقا؟ پاشو، من بدون تو نمیتونم. گریه نکن دارم میرم. گفتی برو که من میرم. بی خودی بد رقم نکن. من بی خداحافظی میرم. آقای دکتر حالش خوب میشه؟ حال داغونم تا بودم چرا پرسیدن نداشت. حالا عاشقم شده اون که منو دوستم نداشت. همون از آدمای زنده کش مرده پرست. تیکه هاش جمع نمیشه ظرفی که افتاد و شکست. تو جدایی خواستی و منم جدا شدم. برو خواهشن گریه نکن، تکون نده جنازمو. بعد من رو عکس من روبان مشکی میذارن. میمیرم چون آدما زندم و دوستش ندارن. گریه نکن، گریه نکن، گریه نکن. عشقای چشماتو نریزون طور منو نگاه نکن. من دارم آتیش میگیرم، با بغض منو صدا نکن. دیر اومدی دیر دیگه، گریه نکن، گریه نکن. داد بزن و هی گریه کن و هی بگو پاشو. حالا هی داد بزن و هی گریه کن و هی بگو پاشو. ولی این رفتن دیگه برگشتنی نداره. راست میگفتن وقتی که بمیری میشی عزیز دل همه. ترانه و صدا، اسطوره غم ترانه های سیاه. محسن زمانیان، خواننده مهمان سینا بهیرایی. داش مجید علیپور، مرسی ازت، مرسی ازت، مرسی ازت.